امشب در 24 ادامه اعتراضات داخلی و خارجی به صدور حکم اعدام برای توماج صالحی خواننده زندانی. مولوی عبدالحمید گفته یک هنرمند رو به خاطر یک حرف نباید اعدام کرد. کمیساریای عالی حقوق بشر سازمان ملل هم خواهان آزادی فوری توماج صالحی شده. درخواست 15 گروگان سابق در جمهوری اسلامی از نخست وزیر سوئد برای آزادی احمد رضا جلالی همزمان با تجمع ایرانیان در استکهلم برای آزادی این پزشک که به اتهام جاسوسی به اعدام محکوم شده. تأکید فرمانده انتظامی کل کشور و ائمه جماعات بر ادامه اجرای طرح نور و تحمیل حجاب اجباری. احمد رضا رادان گفته دستگاه‌های متولی حجاب به وظایفشون عمل نمی‌کنند. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. اعتراضات گسترده به صدور حکم اعدام برای توماج صالحی خواننده زندانی همچنان ادامه داره. در ایران چند نهاد صنفی معلمان به این حکم اعتراض کردند و اون رو با پرونده مفسدان اقتصادی و همینطور کاظم صدیقی امام جمعه تهران مقایسه کردند. مولوی عبدالحمید امام جمعه اهل سنت زاهدان هم گفته برای یک حرف مردم رو اعدام نکنید. او گفته توماج صالحی نه گردنه بسته و نه فردی رو کشته، بلکه شاعر و هنرمندیه که یک حرفی زده. همزمان مقامات و سازمان‌های بین‌المللی از جمهوری اسلامی خواستند که این حکم رو فوراً ابطال کنه. کمیساریای عالی حقوق بشر سازمان ملل هم خواهان آزادی فوری این خواننده معترض شده. این هفته ما گزارش‌های دریافت کردیم مبنی بر اینکه دادگاه انقلاب اصفهان توماج صالحی رپر رو به اعدام محکوم کرده. او به خاطر حرف‌هایی که در زمینه اعتراضات سراسری در سال 2022 بعد از مرگ مهسا ژینا امینی بیان کرد به اتهام فساد فی الارض محکوم شد. کمیسر عالی از مقامات میخواد حکم اعدام توماج صالحی رو لغو کنند. او خواستار آزادی فوری و بی قید و شرط توماج هم هست. همه افرادی که به خاطر استفاده از حق آزادی عقیده و بیان از جمله آزادی بیان هنری زندانی شدن باید آزاد بشن. تجمعات ایرانیان در خارج از کشور از جمله اینجا در واشنگتن دی سی هم ادامه داره. همکارم آرش علایی از محل یکی از این تجمع‌ها با ماست. آرش، چه میگن معترضان؟ البته تحسن هست امروز این جایی که ما هستیم در مقابل دفتر حفاظت منافع جمهوری اسلامی ایران در محله جورج تاون واشنگتن دی سی. تحسنی است که به ابتکار بچه‌های ایرانی آمریکایی که در منطقه واشنگتن دی سی ویرجینیا مریلند هستند گذاشته شده است و در طول 24 ساعت گذشته هم دیروز صحبت کردیم راجع به این تو برنامه فرداد. آرام آرام می‌بینیم که واکنش‌ها در آمریکا دارد بیشتر می‌شود. غیر از مطبوعات که من دیدم امروز یه سری مطبوعات غیر سیاسی تر هم به داستان توماج پرداخته بودن، مثلا نشریه رولینگ ستونز یا حتی اپل. خود بخش اپل نیوز امروز روی اپش یه بخشی رو به توماج اختصاص داده بود، راجبش نوشته بود، یه پادکست کوتاهی داشت، بعضی از آهنگاش رو گذاشته بود. اما واسه اینکه بدونیم چه تأثیری گذاشته از این تحسنی که اینجا پشت سر من می‌بینید در جلوی دفتر حفاظت منافع جمهوری اسلامی با یکی از برگزار کنندگان این تجمع و تحسن داریم صحبت می‌کنیم، آقای سیامک آرام. سیامک جان، 24 ساعت الان اینجا هستی، حداقل چی دیدی؟ مردمی که اینجا باهات صحبت کردن، فعلا هم مشاهدات خود راجع به این تحسن بگو. همین چند دقیقه پیش در واقع که شما تازه اومدین، این خانم آمریکایی این اتفاق زیاد افتاده از دیشب تا الان سوال کردن و اون چیزی که خوندن توی رسانه‌های مختلف تا اشاره کردن کدوم آرتیکل و کدوم مقاله یادداشت رو خونده بودن و می‌خواستن اطلاعات بیشتر بگیرن. حتی خیلی خبر نداشتن که اینجا دفتری هستش متعلق به جمهوری اسلامی و این براشون تو ذهنشون سوال بود که دقیقاً موضوع چیه و ما چرا اینجاییم و اصلا یه همچین دفتری تو واشنگتن دی سی وجود داره. نه خب پرچم اینجا دارن، نه نوشتن چیزی و یکی از مناطق مرفه واشنگتن دی سی است برای نظامی که میگوید دم از حمایت از مستضعفین میزند. ولی حالا میخوام راجع به همین ادعاهای پروپاگاندایی هم که جمهوری اسلامی دارد صحبت کنم. من امروز دیدم نماینده کنگره براین مس از حزب جمهوری خواه اشاره کرد به صحبت‌های حسین امیر عبداللهیان در مورد اعتراضاتی که داره در آمریکا می‌شود در دانشگاه‌های مختلف نسبت به جنگ در غزه و حسین امیر عبداللهیان ابراز نگرانی کرده بود از رفتار پلیس آمریکا با معترضین.
این طنز تلخی برای مردم داخل ایران. اینجا شما پلیس راهنمایی رانندگی اگه جریمه بکنه یا اتفاقاتی از این دست تو دانشگاه بیفته، هر دوی شما در دادگاه در محضر قاضی برابرین، یعنی هر دو باید پاسخگو باشید. ما همچین شرایطی رو تو ایران نداریم. رانت قدرت وجود داره، فساد بسیار شدیدی وجود داره و در واقع این اراده قدرت هستش برای سرکوب و خونریزی و کشتن مخالفین. همین الان دلیلی که ما اینجا هستیم حکمیه که برای چند تن از معترضین، مخالفین یا توماج صالحی که فقط قلم و صدا و موسیقی ابزارش بوده، بنابراین اصلا قابل مقایسه نیست. از این دست موضع‌گیری ها هم دفعه اول نبوده که از سمت مقامات جمهوری اسلامی در موضوعات مختلف این اتفاقات افتاده. الان توی همین مسائلی که دانشگاه پیش اومده، همکاران من جای مختلف اینا پیگیرن، استیتمنت میدن، بیانیه میدن، میتونن در واقع اقدام قانونی بکنن. ولی شما در جمهوری اسلامی در دانشگاه اصلا چنین قدرتی نداریم و اون استادا مثل استادای دیگه که اخراج شدن یا اون دانشجوها از تحصیل و از زندگی آیندهشون محروم خواهند شد. خب همین داستانم در میشه گفت راجع به هنر در آمریکا، چون اینجا هنرمندانی داریم که خیلی مخالف دولت آمریکا هستند، راجبش حرف میزنن، موزیک میسازن، هیچ وقت مطالعه نشدیم تهدید شده باشن از طرف دولت آمریکا. این داستان که یک هنرمندی مثل توماج اینجوری در واقع به جرم فساد در زمین داره محکوم به اعدام میشه، چه واکنشی داره وقتی به آمریکایی‌ها میگی چقدر درشون باورپذیره؟ برای همین باید یه مقدار ما بیشتر توضیح بدیم. یعنی هر وقت این مکالمه شکل میگیره، زیر همین چادر بارها این صحبت پیش اومده با کسایی که اینجا رد شدن، اصلا این باید توضیح بدیم که واقعا هنرمند بوده، جرمی با اون مفهومی که یه آمریکایی اینجا براش جرم مسئله است. چون وقتی میگیم یکی رفته زندان، اینجا یه باری داره که یکی رفته زندان، ولی بعد توضیح میدیم که نه، زندان رفتن در ایران یک جای دیگه ای داره و اساساً قانون و عدالت معنی و مفهومی نداره. تازه متوجه میشن که چه اتفاقی داره میفته. و همین که اشاره کردین شما، اینجا تقریبا سراغ ندارین که اینجا خواننده‌های رپی هستن که علیه بالاترین مقام وقت در کاخ سفید یا مقامات مختلف ممکنه برنامه بسازن، موزیک، شعر، ترانه، ولی هیچ اتفاقی براشون نمیفته. اتفاقا ممکنه که بعضی مقامات دیگه هم از اونها در مبارزات رقابت سیاسیشون استفاده بکنن. در تایید حرف دیگه هست، اسنوپ داگ موقعی که ترامپ انتخاب شده بود کلیپ ساخت، یک کسی بود موی نارنجی داشت، اسلحه میگرفت به سمتش. خیلی اونجا جمهوری خواهان گفتن یعنی شما می‌خوای رئیس جمهور رو در واقع تهدید به مرگ بکنی، ولی هیچ گونه پاسخ سیاسی یا قضایی به هیچ وجه نداشت از طرف مقامات قدرت. درسته. برای همین در واقع ما به دو تا هدف اصلی، یکی آگاهی رسانی و اورنس آدمایی که غیر ایرانی هایی که ممکنه تردد بکنن، ممکنه سوال براشون پیش میاد، این عکس و فیلم ها، چیزایی که تو سوشال مدیا منتشر میشه، حتما در اون راستا کمک میکنه. و بعد هم در ابعاد این منطقه و واشنگتن دی سی و ایرانی آمریکایی هاش در واقع این موضوع اعدام ها رو، نب اعدام رو، به خصوص برای توماج و 3 تا در واقع معترض دیگه که در لیست اعدام ها قرار دارن، این موضوع رو برجسته کردن. این هدف اصلی ماست که اینجا دنبال میکنیم. و آخرین سوال برای ایرانی آمریکایی هایی یا هر کس دیگه که در این منطقه هست و علاقمند هست بیاد کمک کنه به این تجمع و تحسن، چی کار باید بکنن؟ تقریبا فکر میکنم به یک رسم تبدیل شده. این چندمین برنامه از این دست هست. ما قبلا هم جلوی وزارت خارجه آمریکا تحسنی رو داشتیم. مردم خیلی در واقع همدلانه اومدن کمک میکنن، همراهی کردن. اینجا هم باز هر کسی بخواد میتونه با ما همراه بشه و این تحسن رو ما فعلا ادامه میدیم تا فردا. و همینجا در مقابل این ساختمون فردا همراه با شهرهای دیگه، ایالتهای دیگه در آمریکا و کشورهای دیگه تجمعی رو اینجا در مقابل این ساختمون خواهیم داشت. موفق باشی. مرسی. و این رو هم بگم که در طول 24 ساعت گذشته، همونجوری که سیامک آرام هم اشاره کرد، در دیگر نقاط آمریکا ما دیدیم که ایرانی ها امریکایی ها جمع بشوند و سعی کنن به این مسئله توماج واکنش نشان بدهد. ممنونم از تو آرش علایی از محل این تحسن در روبروی دفتر حفاظت از منافع جمهوری اسلامی همینجا در واشنگتن دی سی. تجمع‌های اعتراضی ایرانیان خارج از کشور به صدور حکم اعدام برای توماج صالحی در شهرهای اروپایی هم ادامه داره. اجازه بدید تصاویری ببینیم از این تجمع‌ها.
مردم خیابان‌ها را رها نکردند. مردم در خیابان‌ها مشغول مبارزه هستند. ما هم نباید رها کنیم. 8 میلیون نفر ما در خارج از کشور هستیم. این 8 میلیون نفر خیلی کارها میتونیم انجام بدیم. ما دستمون بازه. ما امکانات در اختیار داریم. درست خارج از کشور هستیم ولی امکانات ما زیاده. از این امکانات باید استفاده کنیم. بر علیه رژیم بتوانیم اعتراضات خودمان رو به گوش جهانیان برسونیم. هنرمند درباری سوراخش بخر، مأمور منظور از بالا دستور، کلاد مجبور سوراخش بخر، زود با به اطمینان منصوبه بی اختیارت یا طلب حزب با سوراخش بخر، صادراتی نایی یا کسی رو کشور جایی بده هرچی دلار داری سوراخش بخر. منتظر ناجی نباش خبری تو راه نیست، نجات دهنده خودتی خودت قهرمانی، من و تو اگه ما بشیم بیکرانیم، ما منجی زمانیم امام زمانیم. اومدیم کوپنهاگ پایتخت دانمارک، اینجا جمع شدیم در مقابل این سفارت قاتلینی که میخوان توماج بکشن. ما اومدیم اینجا تا بهشون نشون بدیم که ما همراه این مردم هستیم و اینکه این مردم که اینجا جمع شدن توی هوا اومدن اینجا که بگن که ما مردممون رو فراموش نمی‌کنیم. ما می‌خوایم صدای مردم و کسایی که دارن به قتل میرسن باشیم. ما اینجا جمع شدیم که صدای توماج و مردم ایران باشیم. جمهوری اسلامی فکر میکنه که وقتی که جامعه جهانی حواسش توجهش به مسائل دیگه هست این امکان رو به دست آورده که اون دیوار ترسی رو که 2 سال پیش فرو ریخت دوباره بسازه. و من فکر میکنم که حکم اعدام برای توماج در واقع پیام جمهوری اسلامی به میلیون‌ها جوان ایرانی است که حقوق بنیادینشون رو میخواستند و میخوان. با همبستگیمون در سراسر جهان ما میتونیم هزینه سیاسی این حکم رو و کلاً هزینه سیاسی ماشین اعدام حکومت رو بالا ببریم، چون تجربه نشون داده که فقط با بالا بردن هزینه سیاسی که جمهوری اسلامی عقب نشینی میکنه، باید چنان واکنشی نشون بدیم که دیگه جمهوری اسلامی فکر حکم اعدام برای توماج و دیگران از سرش خالی بیرون ببره. جمهوری اسلامی باید بدونه که با هر اعدام یک قدم به پایان خودش نزدیکتر میشه و ما هیچ وقت خیابونا رو خالی نخواهیم کرد. ایستاده ایم و برمیگردیم به خیابانا. توماج صالحی، مجاهد کورکور، رضا رسایی، عباس دریس و سایر محکومان به اعدام در موج اخیر اعتراضات در کنار زنان و مردم ایران ایستادند و امروز نوبت ماست که در کنار آنان بایستیم. نام آنان را صدا بزنید و کنار هم بایستید تا از اعدام آنها جلوگیری کنید. امروز ناجی ما، نام سرزمینمان ایران است. به نام ایران همه توماج هستیم، بجنگیم تا بجنگیم. ما همه توماج هستیم، بجنگیم تا بجنگیم. ما همه توماج هستیم، بجنگیم تا بجنگیم. در 8مین سالگرد دستگیری احمد رضا جلالی، پزشک و پژوهشگر ایرانی سوئدی، 15 نفر از گروگان‌های سابق در جمهوری اسلامی نامه‌ای به نخست وزیر سوئد نوشته و درخواست پیگیری جدی دولت این کشور رو برای آزادی آقای جلالی مطرح کردند. احمد رضا جلالی، پزشک و استاد دانشگاه ایرانی تبار و شهروند سوئد، زمانی که برای حضور در یک کنفرانس علمی به ایران رفته بود، در اردیبهشت سال 95 توسط ماموران وزارت اطلاعات بازداشت شد. آقای جلالی در دادگاه انقلاب با اتهام‌هایی از جمله جاسوسی و فروش اطلاعات به اسرائیل و همینطور افساد فی‌الارض به اعدام محکوم شده. مهران عباسیان از تجمع اعتراضی مقابل وزارت خارجه سوئد گزارش میده.
وارد نهمین سالی میشیم که احمد رضا جلالی، پژوهشگر و پزشک ایرانی سوئدی، در ایران دستگیر شد و 1 سال بعد از دستگیری به او به جرم اینکه جاسوسی برای اسرائیل کرده به اعدام محکوم شد. بارها کشور سوئد، دولت سوئد، وزیر خارجه سوئد اعلام کردند که احمد رضا جلالی بیگناه است و در دادگاهی ناعادلانه محاکمه شده و هیچ جرمی مرتکب نشده. از جمهوری اسلامی بارها خواسته شد که احمد رضا جلالی رو آزاد بکنه. امروز در 8مین سالگرد دستگیری احمد رضا جلالی 15 تن از گروگان‌های سابق که در طول جمهوری اسلامی به عناوین مختلف گروگان گرفته شدند و بعدها مبادله یا با در واقع پول‌های مصادره شده جمهوری اسلامی معاوضه شدن، در نامه‌ای به نخست وزیر سوئد خواستار این شدند که به طور جدی پیگیری کنه وضعیت احمد رضا جلالی و از نخست وزیر خواستن با او دیداری داشته باشن تا از تجربیات خودشون بگن و این گونه بتونن به دولت سوئد کمک کنن که احمد رضا جلالی هر چه سریعتر آزاد بشه. سازمان امنستی هم دقیقاً بر همین عقیده هست، مانند همون 15 گروگان سابق که دولت سوئد در این زمینه کمکار بوده. تجمعات زیادی از زمان دستگیری احمد رضا جلالی در کشورهای مختلف برگزار شده و ویدا مهرانی همسر آقای جلالی هم اکثرا در اون تجمعات حضور داشته و الان هم کنار ما هست. خانم مهرانی، میخوام از آخرین وضعیت آقای جلالی برای ما بگید. بله، امروز دقیقاً 9 سال هستش که احمد رضا ناعادلانه زیر حکم اعدام به سر میبره. وضعیت جسمی خوبی نداره. همونطوری که میدونید کسی که بیشتر از 9 سال هست توی زندان حتی 1 روز اجازه مرخصی نداشته و دسترسی به امکانات پزشکی نداره و اینکه نتونسته در عرض 9 سال خانواده‌اش رو ببینه، این خیلی زجرآور هست و یک نوع شکنجه روحی، جسمی و روانی هستش که نه تنها به احمد رضا بلکه به خانواده ما هم وارد شده و فکر می‌کنم که گروگان‌های سابق کاملا میدونن که ما چه شرایطی رو داشتیم و به خاطر همین این نامه رو نوشتن و احمد رضا همونطور که میدونید طولانی ترین زندانی اروپایی هست که در ایران به سر میبره، 2 تابعیتی هست که در ایران به سر میبره. امیدوارم که دولت سوئد تمام تلاش خودش رو برای آزادی احمد رضا انجام بده، چون تا الان کمکاری صورت گرفته. طبعا اگر کمکاری صورت نمیگرفت احمد رضا 8 سال تمام زیر حکم اعدام به سر نمیبرد. خب اینجا مقابل وزارت خارجه محل تجمع معترضین مختلفی. فردا قرار تجمعی برای حمایت از توماج صالحی و اعتراض به حکم اعدام او اینجا برگزار بشه. مهران عباسیان، سکون. حسین علیزاده، دیپلمات پیشین و تحلیلگر مسائل بین‌الملل از لندن. با مساق علیزاده، الان که فشارهای بین‌المللی داره بر جمهوری اسلامی بیشتر و بیشتر میشه، چقدر فکر میکنید که ممکنه اتفاقا تهران از این چهره‌های مثل آقای جلالی که حکم اعدام هم دارن به عنوان ابزار چانه‌زنی استفاده کنه؟ اساساً به همین دلیل هست، جز این دلیل دیگه‌ای وجود نداره. به ویژه بعد از اینکه اون دادگاه اون فرد رذلی مانند نوری در سوئد مورد رسیدگی قرار گرفتش، خب اینها متاسفانه از این ابزار بارها و بارها استفاده کردن. همیشه تعبیر کردن به بازی کثیف جمهوری اسلامی. ببینید واقعا دردناکه. حالا فرض کنید یک تبعی خارجی که اونم انسانه، بایستی آدم حقوق اون هم محفوظ بمونه، اما اینها در اصل ایرانی هستند، یک تابعیتی رو کسب کردن. حالا معنیش چیه؟ یعنی یک ایرانی توسط حکومتی که در ایران هست داره قربانی میشه و جالب این هستش که اون کشور دومش داره تلاش میکنه، زحمت میکشه و در بعضی موارد آزاد شدن. اما در این مورد این چنانی که همسر آقای جلالی داره میگه، یعنی به نظر میرسه دولت سوئد آنچنان که باید رسیدگی نکرد. ببینید در چنین شرایطی دولت‌های طرف مقابل یک ابزاری در دست دارن و اونم بهش میگن دسترسی کنسولی. اصطلاحاً بهش میگن دسترسی کنسولی. یعنی چه؟ یعنی فرد تبعشون به یه دلیلی در زندان افتاده. حالا ما اینجا میدونیم زندانی هم نیست، گروگان هستش. حالا در هر شرایط این فرد الان در بند قرار گرفته. کمترین وظیفه، کمترین حقی که این تبعه داره این هستش که سفارت کشور متبوعش
حق دسترسی کنسولی داشته باشه، بتونن بهش باش گفتگو بکنن، بعضی نیازهایی که داره، کتابی میخواد، دارویی میخواد، نامه همسرش رو مثلا بهش منتقل و از اینجور کارها رو براش انجام بدن که روحیش سر جای خودش باقی بمونه. فرض بگیریم که حالا یک دادگاه عادله‌ای وجود داره، دادگاه بیاد رسیدگی کنه. حالا در مورد جمهوری اسلامی که میدونیم دادگاه عادله هم وجود نداره. در خصوص آقای جلالی الان این واقعا جای قدردانی داره که 15 تن از افرادی که در وضعیت مشابه بودن، این دوران تلخ رو سپری کرده بودن، اونها اومدن جلو و نامه نوشتن. من فکر نمی کنم این ابتکار رو اصلا به یادم نمیاد در موارد پیشین اتفاق افتاده باشه. این خودش ابتکار خوبی هست. امیدوارم که یک گوشزدی باشه به دولت سوئد که موضوع رو جدی بگیره، چرا که فقط هم مسئله آقای جلالی نیسته، چون 2 نفر یا شاید 3 نفر از اتباع یعنی اصلی، یعنی یک تابعیتی سوئدی رو هم در ایران گرفتن و قرار از اون بحث مبادله است و میدونید مسئله مبادله هم ناممکنه به دلیل اینکه دادگاه سوئد بر اساس قوانین داخلی خودش نیومد به پرونده آقای حمید نوری رسیدگی بکنه، چون نه مجرم در سوئدیه، نه مقتولین سوئدی هستن، نه محل جرم در سوئد. چی؟ پس چرا سوئد اومد این پرونده کلان رو رسیدگی کرد؟ اون بر اساس اصل صلاحیت قضایی بین المللی یا اینترنشنال جوریسدیکشن هستش که کشوری که دارای نزاکت قضایی و حقوقی هستش حق داره در مسائلی که مانند مثلا ژنوساید و قتل عام و نسل‌کشی و اینها ورود بکنه. پرونده آقای نوری در این خصوص در دادگاه سوئد رسیدگی شده. بنابراین دست سوئد برای اینکه بخواد مبادله انجام بده باز نیستش، خیلی متفاوت است با اون پرونده اسدالله اسدی در دولت بلژیک بودش و بخواستش که ما محکومش کردیم و آزادش میکنیم. این پرونده فرق. به هر حال میخوام بگم که نتیجه گیری کنم که پرونده آقای حمید نوری با توجه به اینکه طولانی ترین 2 تابعیتی است که در گروگان قرار گرفته و با این هشداری که همسرشون دادن وضعیت مزاجی و با اینکه این 15 نفر هم یادآور شدن، اقتضا میکنه که یک اقدام جدی از طرف دولت سوئد انجام بشه. کمترینش این هستش که تقاضا داشته باشن از طریق سفارتشون در تهران دسترسی کنسولی به این شخص داده بشه. ممنونم از شما. حسین علیزاده، دیپلمات پیشین و تحلیلگر مسائل بین‌المللی از لندن. گروهی از کنشگران زندانیان سیاسی پیشین، فعالین حقوق بشر و اساتید دانشگاه با انتشار یک بیانیه خواهان اخراج حسین موسویان، دیپلمات و از مقامات پیشین جمهوری اسلامی ایران از دانشگاه پرینستون آمریکا شدند. این عده ساعتی پیش در مقابل دانشگاه پرینستون تجمع کردند و خواهان توجه مسئولان این دانشگاه به درخواستشون شدند. اردوان روزبه از محل این تجمع گزارش میده. امروز جمعه اینجا در درب اصلی دانشگاه پرینستون، فیتز راندولف گیت، گروه از ایرانیان اینجا تجمع کردند به دعوت اتحاد علیه حامیان رژیم جمهوری اسلامی. تجمع امروز داره برگزار میشه. موضوعی که مورد توجه این گروه هستش اینه که در طول سالهای گذشته بیش از 4 دهه هستش که جمهوری اسلامی قطع‌های سیستماتیکی رو در خارج از کشور انجام میده و این قطع‌ها هیچ وقت به طور مشخص و مستقیم مورد توجه دولت‌های خارجی قرار نگرفته یا دست کم توجهی برای حل این مسئله نداشتن. این گروه تمرکزش بس نیروهای جمهوری اسلامی در خارج از کشور هستش که کمک میکنن این قطع‌ها اتفاق بیفته. اما اینجا چرا دانشگاه پرینستون؟ حسین موسویان، سفیر جمهوری اسلامی در آلمان، کسی است که اینجا به طور کارمند رسمی، به طور رسمی در حال تدریس در دانشگاه پرینستون هستش. معترضین معتقدند که دست کم در 23 مورد از قتل‌های اتفاق افتاده در اروپا در زمان حضور و زیر نظر حسین موسویان انجام شده، اما اون در حال حاضر در این دانشگاه مشغول تحصیل هستش. معترضین همونجوری که پشت سر من می‌بینید شعار میدن و از مدیران دانشگاه میخوان که حسین موسویان رو خلع کنن و ادامه تدریسش رو منع بکنن.
لازم اشاره بکنم این گروه پیش از این هم در ارتباط با یکی از عوامل رژیم جمهوری اسلامی یعنی محلاتی دادستان سابق که در یک دانشگاه دیگه به همین شکل تدریس میکرد تلاشش رو کرد و فعالیت تدریس اون منع شد. حالا تمرکز این گروه بر روی موسویان هستش و امیدوار هستن که مسئولین دانشگاه هرچه سریعتر فعالیت اون رو که به نوعی یک امر ناامن کننده و همچنین به نوعی میشه گفتش موجب آلام و درد خانواده‌ای هستش که عزیزانشون در ترورهای خارج از کشور از دست دادنش رو منع بکنه. من اینجا در شهر پرینستون، دانشگاه پرینستون. همزمان با گسترش اعتراضها به سرکوب زنان برای حجاب، فرمانده کل انتظامی کشور گفته دشمن اگر از خاکریز حجاب بگذره دیگه چیزی برای جمهوری اسلامی باقی نمیمونه. به گفته احمد رضا رادان، سازمان‌هایی که مسئول و متولی سازماندهی حجاب و عفاف بودن نه تنها کارشون رو نکردن بلکه شبهه و شک و تردید در دل مردم انداختن. اینجا در حرم حضرت معصومه قسم یاد میکنم و قسم یاد میکنم که حتی اگر آبرویی در میان داریم، حتی اگر ذره‌ای از وجود برای آبرو داریم، تماماً برای احیای دین و ارزش‌های میهن اسلامیمون خواهیم گذاشت و از این راه عقب نشینی نخواهیم کرد. معاون امنیتی و انتظامی وزیر کشور هم گفته از زمان شروع اجرای طرح نور حتی یک مورد اعتراض از سوی مردم به این طرح یا پلیس وجود نداشته. در همین حال دیروز طلاب قم و برخی از هواداران تحمیل حجاب اجباری در جریان سخنرانی فرمانده نیروی انتظامی کشور لباس نظامی به تن کرده و با دست داشتن پلاکاردهایی از نیروی انتظامی حمایت کردند. این اقدام طلاب قم واکنش‌هایی در شبکه‌های اجتماعی برانگیخته. شماری از کاربران نوشتن این لباس جنگ نه برای رویارویی با دشمن بلکه برای مقابله با زنان ایرانه. عبدالرضا داوری از شورای حامی جمهوری اسلامی در شبکه اکس نوشته روحانیان قم برای تثبیت حجاب لباس تبلیغاتیشون رو از تن درآورده و لباس تسلیحات بر تن کردن تا به جای اقناع به دنبال ارعاب باشن. ویدیوهای رسیده حاکی از حضور نیروهای انتظامی در خیابان‌ها و بستن شماری از مراکز تفریحی برای کنترل حضور زنان با حجاب اختیاری. با سلام خدمت شبکه اینترنشنال. اینجا قم کوه خز یعنی همون وام قم. این بسیجی ها میان اینجا وای میستن بدون اینکه دستوری چیزی داشته باشن، همینجا رو بالا خودشون میبندن، یعنی هیچ جایی واسه رفتن ما نداریم. همش اینا تو دورن، همش ببین وای میستن اونجا، راه مردم رو سلب میکنن، نمیذارن مردم برن بالا. خواهش میکنم این فیلمو بذارین که مردم ببینن. بیا اینم وضعیت ما جوونا. لیلی پورزند، کارشناس مسائل زنان و فعال حقوق بشر از تورنتو با ماست. خانم پورزند، چند باری از الان باهاتون در این مورد صحبت کردم، هیچ نشانه‌ای از بهتر شدن اوضاع نمیشه دید و مقامات جمهوری اسلامی از طیف‌های مختلف هم به نظر میاد که دارن حمایت میکنن از این سرکوب گسترده زنان. به کجا خواهد رسید به نظرتون این مورد؟ متاسفانه این موضوع قابل پیش بینی نیست، ولی اونچه که مسلم هستش اینه که این بار واقعا شمشیرها رو از رو بستند و تمام هم و غمشون رو در این خشونت روزافزون دارن اجرایی میکنن. من فکر میکنم جزو ویدیوهایی که قبل از این مصاحبه نشون دادید خیلی چند نکته مهم هستش. یکی اینکه خودشون دارن میگن که اگر که حالا به زعم اونها دشمن از روی خاکریز حجاب رد بشه، که حالا دشمن رو اونا همیشه دشمن فرضی دارن که حالا خارج نیروهای بیگانن، و در واقع منظورشون همون مردم ایران و به خصوص زنان ایران هستن، تمام نظام از بین میره. خب این همون دقیقاً نکته‌ای هستش که سالیان سال هست همه تلاش کردیم در موردش صحبت کنیم که در واقع پاشنه آشیل جمهوری اسلامی مسئله حقوق زنان و به خصوص حجاب اجباری هستش و این یک اعتراف بهش. بنابراین هر چی که در بساط دارن رو
دارن پیاده میکنن برای سرکوب زنان و کنترل وضعیت. و بعد لباس رزمی پوشیدن و صحبت در مورد حجاب، در واقع همون دوباره شمشیر رو از رو بستن هستش و اینکه میگن که تازه نیروهای انتظامی کار خودشون رو درست انجام ندادن هنوز، یعنی تازه این ادامه خواهد داشت و به مراتب بیشتر هم خواهد شد. و بعد میگن هیچ کس هم اعتراض نکرده به پلیس. به کدوم پلیس؟ پلیسی که خودش جزو نیروی انتظامی هست و در واقع از فرمانده کل قوا و فرمانده نیروهای مسلح داره فرمان میگیره که علی خامنه ای هست. بنابراین همه اینها رو که کنار هم بذاریم به این نتیجه میرسیم که واقعا اینها، من فکر میکنم که قرار باشه اینها عقب بشینن. قرار هستش که به نظر من خشم و التهاب تو این جامعه انقدر داره بالا میره و که از یک جایی دوباره یک خیزش بسیار وسیعی به وجود خواهد اومد. ممنونم از شما. لیلی پورزند، کارشناس مسائل زنان و فعال حقوق بشر از تورنتو. دنیس سوراک، آخرین کاردار سفارت کانادا در ایران، در مصاحبه اختصاصی با ایران اینترنشنال گفته نیروهای نیابتی تحت حمایت جمهوری اسلامی از جمله حزب الله عروسک خیمه شب بازی ایران نیستند و به منافع خودشون فکر میکنن. او با تاکید بر اینکه حکومت ایران با حمله مستقیم به اسرائیل خط قرمز رو رد کرده، گفته نتایج میتونست خیلی بدتر از این باشه. مصاحبه مهسا مرتضوی و دنیس سوراک رو با هم ببینیم. در تبادل آتشی که بین اسرائیل و جمهوری اسلامی اتفاق افتاد، هر دو به نظر میرسه که مقاصد مشخصی رو دنبال میکردن. جمهوری اسلامی با بیشتر از 300 پهپاد و موشک به اسرائیل حمله کرد و از طرف دیگه اهداف مشخصی رو اسرائیل در میانه ایران در نظر داشت. آیا میشه گفت که حالا میشه اینطور تعبیر کرد که شرایط به قبل از حمله اسرائیل به سفارت جمهوری اسلامی در سوریه برگشته؟ فکر می‌کنم درست است. پیام این است که ایران بیش از 300 موشک را به صورت هماهنگ شلیک کرد. آنها چندان موفق نبودند و عمدتاً توسط پدافند هوایی اسرائیل و پشتیبانی متحدان آن سرنگون شدند. اسرائیل قطعاً آگاه است که آنها چیزهای بیشتری هم دارند که میتوانند به میز مذاکره بیاورند. به ویژه اگر به عنوان مثال از حمایت نیابتی هایشان در شمال یعنی حزب الله برخوردار باشند. از سوی دیگر اسرائیل در واکنش حملات بسیار محدودتری را انجام داد. فکر میکنم 3 پهپاد یا چیزی شبیه به هم بود. اما آنها عمیقاً در ایران نفوذ کردند و بسیار نزدیک به قلب برنامه هسته ایران بودند و این هم پیامی است که ایرانی ها قطعاً آن را دریافت کردند. بنابراین فکر می‌کنم به هر دو طرف امکان داد تا کمی به خود بیایند تا شاید از اعتماد به نفس بیش از حد به خود کمی کاهش دهند و با قدری خوشبینی این ما را به جایی که قبل از اول آوریل بودیم برگردانند. جایی که هر دو عامل بازدارنده داشتند و شاید در حال حاضر شناخت بهتری از عوامل بازدارنده در خود در این مرحله دارند. در هر صورت این تنها یک امید است. من پاسخ این سوالم رو تا حدودی در پاسخ‌های قبلی شما دریافت کردم، ولی برای اینکه مستقیما به نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی بپردازیم، حماس و حزب الله به عنوان نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی در منطقه خب باعث ناآرامی‌های زیادی هستند. اگر حزب الله در واقع دخالت بیشتری در ناآرامی منطقه بخواد انجام بده از این به بعد، آیا میتونیم انتظار این رو داشته باشیم که اقدامات بعدی اسرائیل علیه جمهوری اسلامی شدیدتر هم خواهد شد؟ حزب الله و اسرائیل اساساً برای مدت طولانی تبادل آتش کردند، اما مطمئناً از 7 اکتبر آن را افزایش هم دادند و بخش‌هایی از شمال اسرائیل به دلیل شلیک موشک از جنوب لبنان کاملاً تخلیه شده و اسرائیل هم پاسخ داده، اما به حدی افزایش نیافته که یک جنگ همه جانبه به وجود بیاید. من فکر می‌کنم حزب الله نگران این موضوع است، زیرا اگر اوضاع واقعاً بین حزب الله و اسرائیل تشدید شود، در این صورت خطر هدف قرار گرفتن بیروت و از دست دادن هر گونه حمایتی که آنها هنوز در لبنان دارند وجود دارد و این باعث ایجاد مشکلات داخلی برای آنها در داخل لبنان می شود. بنابراین حزب الله فقط به نفع ایران عمل نمی کند. دنیس سوراک بود آخرین کاردار سفارت کانادا در ایران در مصاحبه با همکارم مهسا مرتضوی. اعتراضات دانشجویی علیه جنگ اسرائیل و حماس به دست کم 18 دانشگاه آمریکا رسیده و حالا بزرگترین موج اعتراضات دانشجویی سالهای اخیر رو در آمریکا علیه سیاست‌های اسرائیل
شکل داده. خبرگزاری آسوشیتد پرس میگه این اعتراضات توسط ائتلافات متشکل از گروه‌های دانشجویی برگزار میشن و در کنار پایان جنگ در غزه خواستشون از دانشگاه‌ها اینه که از نهادها و شرکت‌های مرتبط با کارزار نظامی اسرائیل در غزه فاصله بگیرن. محمد قائدی مدرس روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن اینجا در استودیو با ماست. اتفاقا دیشب در دانشگاه شما هم تظاهرات گسترده‌ای بود، فقط اینجا در واشنگتن دی سی نیست دیگه، در تقریبا سراسر ایالات متحده در دانشگاه مختلف از کالیفرنیا بگیرید تا نیویورک تا تگزاس داریم این تظاهرات رو می‌بینیم و به نظر میاد که بزرگتر از فقط یک اعتراض است، داره تبدیل به یک جنبش دانشجویی میشه. همینطوره. خود دانشجوها رو که من باشون صحبت می‌کنم از جنبش دانشجویی در خصوص دهه 60 در مورد مخالفت با جنگ ویتنام صحبت میکنن، اما مسئله که وجود داره اینه که ما این هفته آخر ترم بود، دوشنبه آخرین روز ترمه. معمولا اعتراضات دانشجویی به خاطر اینکه پایان ترم میشه دانشگاه‌ها برمیگردن به خونه‌هاشون، به شهرهای دیگه‌شون، اینا فصلیه. بنابراین دوشنبه احتمالاً این دانشجوها خیلی‌هاشون باید برگردن. مضاف بر این که توی در واقع محدوده واشنگتن الان دانشگاه جورج واشنگتن که محل این اعتراضات شده، دانشگاه ایمیلایی که میزنه و من میخونم صحبت از اینه که یک دانشگاه خصوصیه، بنابراین زمین‌هاش هم خصوصیه. بعضی از دانشگاه‌ها رو دارن تعلیق میکنن و دارن تلاش میکنن که دانشجوها و افرادی از مکان‌های دیگه نیان اینجا به در واقع اعتراضات بپیوندن برای اینکه گسترده‌تر نشه. یک دلیلش البته مرتبط با اینه که نمیخوان در عملکرد روزانه دانشگاه اختلال ایجاد بشه، اما این به نظرم شروع یک چیزیه که در آمریکا یک مقدار غریب بوده و مثلا شعارهایی که دانشجوها میدادن این موضوعاتی بوده که قبلا میتونسته به عنوان یهود ستیزی تفسیر بشه و پیامدهای جدی برای افراد تو دانشگاه تو شغلشون داشته باشه. الان میبینیم که یک مقدار از اون حالت تابو در اومده و راحت‌تر در موردشون صحبت میکنن. یکیش همین سرمایه‌گذاری‌هایی که دانشگاه‌های آمریکایی در شرکت‌های اسرائیلی میکنن، یکی دیگه کمک‌های آمریکا به اسرائیل که الان 26 میلیارد دلار رو کنگره و سنا کنگره تصویب کرد در هفته گذشته و در خصوص دولت فلسطینی که در این مورد هم دارن شعار میدن. همین لحظه که با شما حرف می‌زنیم اتفاقا تصاویر زنده از دانشگاه کلمبیا در نیویورک رو هم داریم می‌بینیم که یکی از محل‌های اصلی اعتراضات بوده در این چند هفته گذشته. به نظر میاد تناقض‌های زیادی هم وجود داره دیگه، چون محیط آکادمیک آمریکا اولا خب تعداد زیادی از یهودیان فعالیت گسترده دارن به عنوان استاد و دانشجو، در عین حال چپ‌ها هم خیلی فعال هستند، در عین حال خیلی از کشورهای عربی به خصوص در سالهای اخیر هم دانشجو فرستادن هم کمک مالی میکنن. به نظر میاد کلی منافع متضاد جمع شدن در داخل یک محوطه و همه جور صدایی الان این روزها داریم میشنویم، از اونهایی که انتقاد میکنن که به قول شما بعضی از شعارها یهودی ستیزانه است تا اونهایی که انتقاد میکنن که فضای آزادی بیان در دانشگاه‌ها با بهانه‌های مختلف مثل خصوصی بودن محوطه دانشگاه‌ها داره زیر سوال میره. خیلی تصویر کامل رو شما ارائه دادید، یعنی که همینطور صداهای مختلفی شنیده میشه، اما اون چیزی که به نظر من جالبه و جدیده نسبتاً اینه که الان مثلا در دانشگاه کلمبیا 134 دانشجو اسرائیلی نامه نوشتن که ما در مورد جانمون بیمناک هستیم و باید از ما محافظت بشه، اما تو همون دانشگاه میبینیم که PBS میره با دانشجویان یهودی دیگه‌ای که در بین معترضان هستن صحبت میکنه. یا در جورج واشنگتنی که من هستم دیروز من دانشجویان یهودی رو میدیدم که جزء معترضین هستن، از دانشجوهای خودم هم هستن که اینها میرن و در واقع عضو گروهی هستن که یک ائتلافیه که با نامش هست Justice for Palestine یا عدالت برای فلسطین. آره، و این موضوع جدید و جالبیه که به نظرم خیلی هم مهمه. به این جهت مهمه که چند سال پیش یک کتابی منتشر شد در حوزه روابط بین‌الملل که در اون کتاب از این صحبت میشه که اسرائیل دیگه کمتر میتونه روی نسل جوان یهودیان آمریکایی به عنوان یک سرمایه خارج از آمریکا حساب کنه و یک شکاف نسلی بین یهودیان جوانتر و پدران و مادرانشون در خصوص گرایشاتشون نسبت به اسرائیل وجود داره و یک شکاف بزرگتر هم بین یهودیان آمریکایی و یهودیان اسرائیلی وجود داره که این تجلی‌های مختلفی داشته. یکی از تجلی‌هاش در مورد مثلا نگاهشون نسبت به ترامپ. یهودیان اسرائیلی بر اساس نظرسنجی‌هایی که انجام میشه بیشترین در واقع محبوبیت ترامپ در بین اونها داره، در حالی که در بین یهودیان آمریکایی ترامپ محبوبیتی نداره و مثلا در 2008 70% به اوباما رای دادن، در 2012 باز بیش از 60% دموکرات رای دادن، به آقای بایدن اکثریتشون نزدیک به 70% به آقای بایدن رای دادن.
بنابراین این شکاف میتونه در آینده خیلی جریان ساز باشه در خصوص سیاست‌های آمریکا در قبال اسرائیل. و جالب مثلا در مقایسه با ایران خب رویکرد اینجا خیلی رنگین‌تر هست دیگه. یعنی شما ممکن اتفاقا طرفدار شدید اسرائیل باشید، حتی یهودی تبار هم باشید، اما مخالف مثلا جنگ غزه باشید یا برعکسش. خیلی موارد مختلفی داریم. چقدر فکر می‌کنید ولی در این نبرد روابط عمومی اگر اسمش رو بخوایم بذاریم اسرائیل در طولانی مدت داره میبازه؟ برای اینکه دیدیم حتی آقای نتانیاهو هم اخیراً بیانیه ویدئویی منتشر کرد و ابراز نگرانی کرد از این دسته از تظاهرات. این مطالعه که من گفتم شاید 5-6 سال پیش منتشر شده بر اساس نظرسنجی و صحبت و مصاحبه با یهودیان بسیاری در آمریکا. توی اون صحبت میشه که اسرائیل یهودیان آمریکا رو باخته. هرچی که جوانترها میان اونها حمایت از اسرائیل ندارن و توی اون کتاب گفته میشه که الان مهمترین حامی اسرائیل مسیحیان انجیلی در آمریکا هستن، اون یا مسیحیان اونجلیکال آمریکایی هستن که اونها بیشترین حمایت رو از اسرائیل دارن. در اینجا برنامه‌های گسترده هم در دانشگاه هم در جامعه وجود داره برای اینکه مثلا یهودیان جوان آمریکایی رو یک سرمایه‌گذاران یهودی در واقع می‌بردن اینا تو اسرائیل اونجا ببینن. یک اتفاقی افتاد در یکی از این سفرها که این جوان‌های یهودی رفتن تو اسرائیل، خواستن که برن با فلسطینی‌ها صحبت کنن و اون شروع یک در واقع جنبش کوچیکی بود که بعداً بزرگتر شد. ما می‌بینیم گروه‌هایی مثلا Jews for Peace یا یهودیان برای صلح یا گروه‌هایی مثلا جی استریت در مقابل گروه‌هایی مثل آیپک که در واقع به عنوان گروه لابیگر در واقع هستن و گروه‌های اینترست گروه‌هایی که منافع رو حفظ می‌کنن هستن. می‌بینیم که اینها به وجود اومدن و در حال رشد کردن هستن و در واقع سطح کنگره و در سطح سیاست‌گذاری هم دارن هر روز فعال‌تر میشن. اگه وقت باشه شما به ایران یک اشاره کردید، من یک مختصری در مورد ایران بگم. اونم اینه که ما می‌بینیم که خبرگزاری‌های حکومتی در ایران شروع کردن تصاویر این مثلا استادایی که دستگیر میشن یا دانشجویی که دستگیر میشن رو منتشر کردن و گفتن این که ببینید در آمریکا آزادی بیان وجود نداره. این خیلی استاندارد دوگانه‌ایه و رفتار ریاکارانه‌ایه. اولا که بسیاری از این افرادی که دستگیر دارن میشن میرن به شب هم نمیرسه اینا دوباره آزاد میشن. در یک موردش در دانشگاه مثلا آستین تمام اون اتهاماتی که روی اینها گذاشته شده بود و قاضی برداشت. در یک مورد دیگه یک پروفسوری با $50 وثیقه یا باند آزاد شد و مهمتر این که اینا تمام میتونن وکیل داشته باشن، در آینده میتونن این پلیس رو ازش شکایت کنن، اینها رو به دادگاه بکشونن، شهردار رو به دادگاه بکشونن و این قضیه رو بکشونن حتی تا دیوان عالی برای اینکه قانونگذاری بشه در خصوص رفتارهای اینچنین در دانشگاهی. همچین حقی رو اساتید و دانشگاه ایرانی ندارن. ما ببینیم که احکام طویل المدت برای دانشجوها صادر میشه، استادا اخراج میشن. در یک مورد حکم ارتداد و اعدام برای یک استادی در ایران صادر شد، آقای هاشم هاجری اگه اشتباه نکنم، و اصلا نمیشه ما این دو تا موضوع رو با هم مقایسه کنیم و این رفتار به نظرم خیلی ریاکارانه است. زوایای بسیار زیادی داره این موضوع و فکر می‌کنم ارزش صحبت بیشتر داره. اتفاقا بخش دوم برنامه امشب ما هم مفصل به همین موضوع میپردازه. ممنونم از شما محمد قائدی، مدرس روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن. شی جین پینگ در دیدار با آنتونی بلینکن که به چین سفر کرده گفته دو کشور به جای رقابت باید شریک همدیگه باشن. رئیس جمهوری چین گفته برخی پیشرفت‌های مثبت اتفاق افتاده، اما به گفته او هنوز مسائلی هستند که باید حل و فصل بشن و فضا برای تلاش‌های بیشتر وجود داره. در همین حال آنتونی بلینکن با تاکید بر نقش چین در خاورمیانه گفته این کشور میتونه در کاهش تنش‌ها در منطقه از جمله از طریق نفوذش بر ایران نقش بازی کنه. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن با ماست. خانم پزشک، همین الان روابط پکن و واشنگتن در بهترین حالتش نیست. چقدر فکر می‌کنید که آقای بلینکن میتونه حساب بکنه روی حمایت چینی‌ها در مشکلات بین‌المللی آمریکا از جمله در جای مثل خاورمیانه؟ فکر نمی‌کنم واقعا رو به بهبود باشه این روند، بدنی که روی کرد و جهانبینی این دو تا کشور کاملا متفاوته با هم. علیرغم تمام اون دیپندنسی کمک کنیم من الان وابستگی که اقتصاد این دو تا کشور به هم داره، از نظر سیاسی واقعا عملکرد و رویکرد رهبرانشون داره دو تا جهت کاملا متفاوت میره. اون چیزی که نگران کننده است اینه که تمام اون شاخص‌هایی که باعث شده بود روسیه شروع بکنه هی روابطش با ایالات متحده و غرب در مجموع رو به افول بذاره، همه اون شاخص‌ها رو می‌بینیم که در مورد چین هم داره اتفاق میفته. چین الان نگرانه که از نظر نظامی ایالات متحده
متحده داره سعی میکنه محاصرهش بکنه، نگران از کمک‌هایی که ایالات متحده به تایوان داره میکنه، فشاری که از نظر اقتصادی داره روی چین میاره برای اینکه هم تکنولوژی چین رو کنترل بکنه، چه اون جایی که به تکنولوژی AI برمیگرده، چه جایی که در مورد مثلا ماشین‌های برقی هست ارزون قیمت هست که به بقیه کشورها میتونه صادر بکنه از جمله آمریکا. اینها همه ضد منافع ملی چین برای چین به حساب میاد و جوری برداشت میشه که ایالات متحده نمیخواد چین به اون جایگاهی که برای خودش قائله برسه و در رهبری جهان یک نقشی داشته باشه. همه اینها رو ما در مورد روسیه هم می‌دیدیم و اختلافاتی که اینها با هم دارن، چه از نظر امنیت سایبری، چه از نظر کمکی که چین داره به روسیه میکنه، چه نقش چین در سایر نقاط جهان از جمله آفریقا، اینها محل اختلاف خیلی جدی هست و من بعید میدونم رویکرد فعلی هیچ کدوم از این دوتا کشور جوری باشه که بتونن اینها رو با هم حل و فصل بکنن. الان معضلات بزرگی برای آمریکا در آسیا هم وجود داره، از جمله همین سرنوشت تایوان که چینی‌ها خیلی ابایی ندارن از اینکه بگن دیر یا زود بالاخره میخوان این سرزمین رو به سرزمین اصلی چین برگردونن. چقدر فکر میکنید الان در این فضای متشنج بین‌المللی اصلا آمریکا اهرم‌های کافی داره اگر بخواد جلوی چین رو بگیره؟ اهرم ممکنه داشته باشه ولی مسئله هزینه است. اینکه ایالات متحده واقعا در نهایت حاضر باشه که به یک رویارویی مستقیم با یک کشوری بره که قابلیت این رو داره که از نیروی کشور هسته‌ای به حساب میاد و بخواد رویارویی مستقیم داشته باشه، به نظرم به هزینه‌ای برمیگرده که ایالات متحده حاضر باشه بده. مطمئن نیستم که افکار عمومی ایالات متحده خیلی پشتیبانی بکنن که سربازان آمریکایی بخوان برن. بستگی به رئیس جمهوری داره که سر کار باشه. اگه کسی مثل آقای ترامپ باشه شرایط خیلی فرق میکنه. دموکرات‌ها رویکردشون تا حدودی متفاوت‌تره، ولی در نهایت حتی اگر مستقیم هم درگیری بین ایالات متحده و چین صورت نگیره، انقدر این اختلافات بالاست و میدونیم که توی اخباری که در سالهای اخیر اومده، چین به طور مثال در زیر ساخت ایالات متحده از طریق نفوذ سایبری داره تلاش میکنه که دسترسی داشته باشه که در صورتی که نیاز به جنگ باشه بتونه زیرساخت‌های در ایالات متحده رو تحت تاثیر قرار بده. فکر نمی‌کنم در حال حاضر اون علاقه و اشتیاق باشه به خاطر هزینه، ولی به نظرم میاد که در نهایت اگر این شرایط رو بریم با شبیه به روسیه خواهد بود شرایط آینده چین و آمریکا. ممنونم. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن. اولین آزمایش واکسن شخصی ملانوما یکی از مرگبارترین انواع سرطان پوست در بریتانیا انجام شده. این واکسن که از نوع پیامرسان RNA هست به سیستم ایمنی بدن کمک میکنه تا هر سلول سرطانی باقی مونده رو تشخیص داده و از بین ببره. در این واکسن که حالا در مرحله نهایی و سوم آزمایش قرار داره، از همون فناوری به کار گرفته شده که در واکسن‌های فعلی کووید استفاده میشه. سحر مطلبی، پزشک و پژوهشگر بهداشت جمعیت بین‌الملل از مالمو با ماست. خانم مطلبی، چقدر امیدبخش هست این نوع واکسن ها، نه فقط برای سرطان های پوست مثل ملانوما بلکه برای مابقی سرطان ها؟ با سلام خدمت شما. ببینید کل این مکانیزم، یعنی این متدی که دارن استفاده میکنن خیلی نوید بخشه و این از همون در واقع اولین باری که توی نیمه یعنی سال 2016 اینا تحقیقات و مقالات متعددی در موردش اومد بیرون و که از این سیستم میخوان استفاده کنن برای تولید واکسن‌های آینده و درمان‌های به سرطان. این خیلی امیدوار کننده بود به خاطر اینکه در واقع این میره به سمت اون متد جدیدی که در واقع پزشکی الان داره به اون سمت میره، اونم این که درمان‌های شخصی شده. یعنی اینکه اینطوری نیست که دیگه مثلا بر اساس یک نوع تشخیص یک نوع بیماری عفونی یا یک نوع سرطان همه اشخاصی که مراجعه بکنن فقط یک تیپ نسخه، یک تیپ برنامه درمانی بگیرن و بر اساس اون به بعضی اثر میکنه، به بعضی اثر نمیکنه، بعضی واکنش میدن. بلکه کل دنیای پزشکی داره میره به این سمت که بر اساس ژنتیک هر شخصی
و بر اساس ژنتیک اون عامل بیماریزاش در واقع یک برنامه خاص درمانی برای اون شخص نوشته میشه که ممکنه با شخص دیگه‌ای متفاوت باشه. محاسنی که این مکانیزم داره اینه که عوارض رو میتونه کاهش بده، مخصوصا به خاطر اینکه الان مثلا تو زمینه درمان سرطان ها که در واقع ما از اون فاز درمان باشه شیمی درمانی که به سم در واقع به تمام سلولای بدن وارد میشد و دچار عوارض جانبی میشد، رفتیم به سمت تارگت تراپیا که یک گام جلوتر بود و درمان‌های هدفمند بود برای مغز سلول، و حالا الان به سمت ایمونوتراپیا رفتن که توی این ایمونوتراپیا هم خود همین تولید واکسن‌های mRNA در واقع یک مرحله پیشرفته‌تره. اونم اینطوریه که در واقع از خود سلول‌های توموری و سلول‌های شخص در واقع کد ژنتیکی رو استخراج میکنن و بر اساس اون کد ژنتیکی یک واکسن خاص تولید میکنن که دوباره اون رو تزریق میکنن به بدن شخص مبتلا و این در واقع سیستم ایمنی بدن رو تحریک میکنه که بره دقیقاً به همون سلول‌های سرطانی فقط حمله بکنه و بقیه بافت‌های سالم حمله نکنه. به این طریق هم میزان در واقع عوارض جانبی برای اشخاص کم میشه و هم میزان توفیق درمان میره بالا و این خیلی خیلی نکته مهمیه، به خاطر اینکه خیلی از بیماران در واقع تو روند درمان‌های سرطان بیشتر ممکنه که از عوارض درمان‌هایی که احتمالاً بهشون مقاومن ولی به صورت کلی مثلا چون برای 80% جمعیت اثر میکنه برای اون هم تجویز میشه. و البته این یه معضلیه که تو بخشی از دنیا الان برطرف شده یه مقداری، اون هم اینطوریه که در واقع با یک مکانیزم جدید که خوانش ژنتیکی تومورهای اشخاص رو دقیقاً کد ژنتیکیشون رو استخراج میکنن و بر اساس اون درست مثل این که شما میرید یک کشت آنتیبیوتیکی میدید برای اینکه ببینید به چه آنتیبیوتیکی بدن اون میکروبی که در واقع مثلا تو بدن شماست مثلا مثل یک عفونت ادراری بهش مقاوم هست یا نیست. الان برای درمان‌های سرطان هم از همین مکانیزم استفاده میکنن و خیلی از درمان‌های دارویی که الان تو بخشی از دنیا متداوله بر این اساس نقشه برداری ژنتیکی، تو بخش دیگه‌ای از دنیا به بیماران به خاطر اینی که مثلا حالا اون نوع تومور خاص اینها مقاومه و اون درمان یا بدنشون بهش جواب نمیده توصیه نمیشه و این خودش میزان آسیبی که در واقع آسیب جانبی درمان ها و میاره پایین و میزان توفیق برنامه درمانی رو میبره بالا و احتمال زنده موندن اشخاص رو هم میبره بالا. نکته خیلی مهمی که این واکسن داره اینه که این از میزان احتمال عود آینده هم پیشگیری میکنه، به خاطر اینکه در واقع این واکسنی که توی بدن باقی میمونه یک خاطره ایمنی ایجاد میکنه و اون هر سلولی که حالا اون موقعی که مثلا درمان شروع شده درمان واکسن وجود نداشته و در آینده ممکنه وجود داشته باشه هم شناسایی میکنه و نابود میکنه. ممنونم از شما سحر مطلبی، پزشک و پژوهشگر بهداشت جمعیت بین‌الملل از مالمو. و ممنون از شما که بیننده ایران اینترنشنال هستید. این بخش از برنامه 24 رو به تصاویر زنده از بیرون دادگاه دونالد ترامپ در نیویورک به پایان میبریم.